سلام بکس، خیلی خوش آمده به دری رپ ریاکشن. امروز هم یک ویدیو جدید برای شما آوردیم. قبل از اینکه بریم سراغ آرتیست، یک تشکری ویژه میکنم از تک تک شما نازنینان که محبت دارین برای ما و ما رو همراهی میکنید و حمایت میکنید. آرتیست جوان رپ دری هست مهاجم جان و به لقب چشم سفید که خیلی باحال است. دوست دارم ببینم که چجور شخصیتی داره که چشم سفیده برش ماندن و اسم کارش هم هست یک دفعه‌ای. ما اومدیم یک دفعه‌ای ریاکشنش بریم که داشته باشیم که ریاکشنش چجوری هست، چه کاری داده به بازار رپ دری و بریم خیلی زود تیز برمیگردیم. خب دوستا، قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو اینا بگم که اگر تا الان چنل ما رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و به دوستان خودتان معرفی بکنید که این خانواده ما کلان و کلانتر بشه. بریم سراغ کردیت کار و بریم سراغ موزیک ویدیو. آرتیست هست مهاجم، تنظیم کنندش هم هست موسی جی، مسترینگش هم سجاد سرچ، دایرکتورش هم ابوالفضل استودیو. چیکار کردی که تو را نام چشم سفید ماندن؟ بریم ببینیم. نام خدا. Corre tu cupi pescupi, corre de arrete el escupi, corre tu cupi pescupi, corre de arrete el escupi. چی گفت؟ قسمت اولش که فقط اینجوری میره. Corre tu cupi pescupi, corre de arrete el escupi, corre tu cupi. خیلی سخت میشه بفهمی که چی میگه. فکر میکنم که میگه کپی پیست کپی اگر اشتباه نکرده باشم. چه جالب که او اعلام خطر این چیزا که هست اگه اون وقت یک جای میکنن یا داستان میشه کلا کل بدنش کرزی اومده کاغذ پیچ کرده. خطرناک هستی بله. آجی چه لش موزیکش خیلی هم تو دیگه. با ثبوت هستی بله نه. میگه با ثبوت هستم خودمو فنای، منظورش هم فن پیجایش هست، طرفداراش. دیگه شدیم معقولی در رایم سیفر بازی را باخمتی گیریسنی و فلوکه دو مارکت بریس چپتیم میسیم راستیم کیریس نفریته که در رفقش دیری. آجی خیلی بالا، خیلی بانمک و جذابه. فولو بر رایم دیگه شدیم معقولی در رایم سیفر بازی را باخمتی گیریسنی و فلوکه دو مارکت بریس چپتیم میسیم راستیم کیریس نفریته که در چپ دیام میسی و راست بزنم کریس، یعنی اون منظورش چپا و راست پاس که مسی چپاس و کریستیانو رونالدو هم راست پاس. قشنگ بود. یک انتقاد خیلی کوچولو بکنم، این تو موزیک ویدیو وقتی خب تکست بذاره من میذارم چون دوست دارم دیگه یه وقت ناراحتی پیش نبیه، یک متن زیرش بذارن خیلی راحت میتونن، مثلا من الان دارم میبینم یا که طرفدارم میبینن راحت تر ارتباط برقرار کنن که شعر موزیک. رفقش دیریسته مایدم مولا ندارم وقت من صورت سدوش رو دیدونی وقفه تو کنه دیگه رو بالا آوردم ما پانچ لون نشگه بیزن و معتنم میشه ایسا با ماشین صبح کلیسا دارم مواجه میساست دری رب مثل اسرائیلوم دیستیم از تو دانه داست قصاص دری رب میگه مثل اسرائیلوم، دوتا داست داره اسرائیل، یک تا داره البته، این خودش میگه من دوتا دارم. خیلی بال است. وردم پانچ لون نشگه بیزن و معتنم میشه ایسا با ماشین صبح کلیسا دارم مواجه میساست دری رب مثل اسرائیلوم دیستیم از تو دانه داست قصاص 10 سال دیگم که بزنی زور بازم مرسیدم و شوف دور 4 دفعه آیت الکرسی رو بخونده 4 طرفی خانه چوف کو. چی گفت؟
اسرائیلم دیستیم از تو دو ندست قصاص 10 سال دیگم که بزنی زور بازم مرسیدم و شوف دور 4 دفعه آیت الکرسی رو بخونده 4 طرفی خانه چوف کو 4 دفعه آیت الکرسی را بخونن در 4 طرف خانه چوف کو یا توف کو. فکر کنم توف گفت. توف گفتی یا چوف گفتی؟ سیدم و شوف دور 4 دفعه آیت الکرسی رو بخونده 4 طرفی خانه چوف کو دعوتن بودین دفتن تست بریتو مکدم سرتون تست هرچند چندون غوریم نیست میگویم بگیر سر مجلس دعوتن بودین دفتن تست بریتو مکدم سرتون تست هرچند چندون غوریم نیست میگویم بگیر سر مجلس کرتون کوپی پس کوپی کرت تلسکوپی کرتون کوپی پس کوپی. حاجی کاراکتر خیلی باحالی دارم ماجی. من اولین کارشو دارم میبینم، واقعا باحال است. دوست دارم، خوب باش ارتباط میتونم برقرار کنم. فقط میگم موقع که یک سری کلماتش نمیتونم درست درک کنم، خب اگر میتونست متن بذاره در صفحه خیلی بهتر میشد، خیلی راحت‌تر میشد واقعا. سهل جان ما تسلیم شما هوشیار ما مستیم بگو تیونا پیچ بتن نالا کنم. خیلی خوب گفت، یه تیکره فهمیدم. تلسکوپی کرتون کوپی بسکوپی کرو دارم تلسکوپی سهل جان ما تسلیم شما هوشیار ما مستیم بگو. واقعا خوب است. به شکت واقعا هم جملات غلیظ افغانستانی رو قشنگ در شیرای آوردی. تیونا پیچ بتن نالا کنه برم نه یکی توهین باشه قصدیم از خو میخزم میگردم جیبای من میبینم در جیبیم پیسایم نیست رب داری را یک لقمه چپ کردم نداره اصلا لحظایم هست فهم داریم اندازه آریان و سعید لباسم میکنیم پرو فخملی کامنت منفی میتیدشان میخوری رقمی سروش احمدی رفیقای میگه که مشهور میشی امیالی همراه تکس بگیریم تیز اکثری اوقات سردرد دارم ولی دافیم میگه کامنت منفی میتیدشان نمیخوری رقمی سروش احمدی رفیقای میگه که مشهور میشی امیالی همراه تکس بگیریم تیز میگه رفیقای میگه مشهور میشی بیا کمیال تیز یک عکس سلفی بگیریم تا مشهور نشیدی. خیلی خوب است. اکثری اوقات سردرد دارم ولی دافیم میگه که میگرین نیست نه نیست توی نگرانی نداریم رفیق نیمرایی صدایی بیت سریم پر زمرم منفلوی سکنم میپرانیم تو لایتر نزدیم خرمنیتا سر رو جمع کو خرمریتا روی مویم رقمی راکت روسی میپرانم زده پام روی مویم مثل راکت روسی به شک سر رو جمع کو خرمریتا روی مویم رقمی راکت روسی میپرانم زده پامپریتا فامیلای میگه که ترسیستی ولی فیت ندادم که دی دکتر رپ و لرکیگه که میگه خسیستی که فقط بگو پدرم از دکتر رپ منظورش چی است؟ فیت بدن دکتر رپ نگرفتم منظور گپشه. رقمی راکت روسی میپرانم زده پامپریتا فامیلای میگه که ترسیستی ولی فیت ندادم که دی دکتر رپ و لرکیگه که میگه خسیستی که فقط بگو پدرم از دکتر دندون بر بابا ما که دید نیستم تو از شهر هستی ولی من از دیستم مایک داره کف شده از جایم خستم همیشه خدا کم بود داره لستم سهل جان ما تسلیم شما هوشیار ما مستیم بگو تیونا پیچ بتن نالا کن. اینجا میگه خیر لالا یا ما تسلیم ولی من از دیستم مایک داره کف شده از جایم خستم همیشه خدا کم بود داره لستم سهل جان ما تسلیم شما سهل جان ما تسلیم هوشیار ما مستیم بگو تیونا پیچ بتن نالا کنه برم نه یکی توهین باشه قصدیم شکوک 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 ابوالفضل تصویر ابوالفضل جان گرفته. تشکر، خیلی خوب بود، قشنگ بود، تمش دوست داشتم، ویدیوش خیلی خوب دوست داشتم، رنگا رو خیلی دوست داشتم، تکستش هم میگم اما اول برنامه گفتم اما اول اگر میشد یک قسمت تکست ها رو ویدیو می آورد خیلی بهتر میشد، من میتونستم راحت تر، خیلی جایش غلیظ بود و ریز بود، در کردنش یکم در سخت بود، از اون موزیکایی بود که باید چند بار گوش کنی که بفهمی که چی میگه. لذت بردم، تشکر. واقعا هر روز آرتیستای ما دارن بهتر و خفن‌تر دارن میان، جدیدتر دارن میان و آرزوی موفقیت دارم برای تک تک شما آرتیستای خوب، رپرهای خوب دری و بدرخشین، باعث افتخار افغانستان باشید. تشکری ویژه میکنم از شما نازنینان عزیز و جای داره که ایره بگم که لینک اورجینال در دیسکریپشن میمونیم، برین حتما ویدیو اورجینال ببینین تا حمایت شوه از
آرتیست رپ دری. تشکر از شما عزیزان، خیلی دوستتان داریم. بازم به ما بگین اگر کدام آرتیست مد نظرتان هست که او را ما ریاکشن بدیم. قبل از اینکه خداحافظی کنم لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید که ویدیوهای بعدی ما اول نفر شما باشین که ببینید. بخیر باشید.